کتاب شریف احتجاج طبرسی نوشته مرحوم ابو منصور احمد بن علی طبرسی رحمه الله، چاپ منشورات الرضی جلد اول، صفحه 70. روایت خیلی معروف و مشهور در روز غدیر، اسانید خیلی زیاد دارد و این چنین فرمودند: معاشر الناس، ای مردم ها بدانید، علی اخی، هذا علی اخی، ایشان برادر من هستند. این علی برادر من هست، این امیرالمؤمنین علیه السلام برادر من هست، ایشان وصی من هست، و واعی علمی، ایشان در برگیرنده تمام علم من هست، و خلیفتی علی امتی، و ایشان خلیفه من بر امت من هست، و علی تفسیر کتاب الله و الداعی الیه، ایشان خلیفه و جانشین من بر تفسیر کتاب خدا ایشان هست، و ایشان است که مردم را دعوت به کتاب میکند بعد از من، والعامل بما یرضاه، ایشان عمل میکند به کتاب آنطوری که کتاب راضی هست، خدا راضی هست. درسته؟ والمحارب لاعدائه، ایشان هستند که جنگ خواهند کرد با دشمنان کتاب.